شعری که میخونم اسمش عروسک کوکیه. بیش از اینها آری بیش از اینها میتوان خاموش ماند. میتوان ساعات طولانی با نگاهی چه نگاه مردگان ثابت خیره شد در دود یک سیگار، خیره شد در شکل یک فنجان، در گلی بیرنگ بر قالی، در خطی موهوم بر دیوار. میتوان با پنجه های خشک پرده را یک سو کشید و دید در میان کوچه باران تند میبارد. کودکی با بادک های رنگینش ایستاده زیر یک طاقی، گاری فرسوده میدان خالی را با شتابی پرهیاهو ترک میگوید. میتوان بر جای باقی ماند در کنار پرده، اما کور اما کر. میتوان فریاد زد با صدایی سخت کاذب، سخت بیگانه، دوست می‌دارم. میتوان با زیرکی تحقیر کرد هر معمای شگفتی را. میتوان تنها به حل جدولی پرداخت. میتوان تنها به کشف پاسخی بیهوده دلخوش ساخت. پاسخی بیهوده آری 5 یا 6 حرف. میتوان چون صفر در تفریق و جمع و ضرب حاصلی پیوسته یکسان داشت. میتوان چشم تو را در پیله قهرش دگمه بیرنگ کفش کهنه‌ای پنداشت. میتوان چون آب در گودال خود خشکید. میتوان زیبایی یک لحظه را با شرم مثل یک عکس سیاه موسک فوری در ته صندوق مخفی کرد. میتوان در قاب خالی مانده یک روز نقش یک محکوم یا مصلوب یا مغلوب را آویخت. میتوان با صورتک ها لختی دیوار را پوشاند. میتوان با نقش هایی پوچتر آمیخت. میتوان همچون عروسک های کوکی بود، با 2 چشم شیشه‌ای دنیای خود را دید. میتوان در جعبه‌ای ماهود با تنی انباشته اسکا سالها در لابلای تور و پولک خفت. میتوان با هر فشار هرزه دستی بی سبب فریاد کرد و گفت آه من بسیار خوشبختم.